سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتریه و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب فارسی هستید. بنابراین دعوتتون میکنم به تماشای قسمت 15 از مثنوی معنوی. عزیزانی که همراه ما بودن از ابتدا میدونن پس از اینکه نی‌نامه رو از مثنوی معنوی خوندیم و شروع کردیم به خوانش داستان‌های مثنوی، ابتدا به ساکن رسیدیم به داستان پادشاه و کنیزک و بدون اینکه از ریتم بیفتیم داستان رو خوندیم، رسیدیم به انتها و در یک قسمت مجزا مفاهیم داخل این داستان رو، مفاهیم نهفته در داستان رو یواش یواش بهش پرداختیم، پرده ها رو کنار زدیم و به عمق نفوذ کردیم و این روال رو طی کردیم. داستان توتی و بقال رو هم فکر می‌کنم در 3 اپیزود براتون خوندم بدون توقف و رسیدیم به این اپیزود، یعنی اپیزود 15 و اپیزود 4 از داستان توتی و بقال که قطعاً مهمترین اپیزود و قسمتش هم هست، چون مجدداً قرار پرده ها رو کنار بزنیم و نفوذ کنیم در عمق. پوزش می‌طلبم از اون دسته از عزیزانی که از ابتدا همراه مجموعه ما بودن و همه اپیزودها رو دیدن. مجبور هستم که به اختصار در حد 1-2 دقیقه یک توضیح مختصری از داستان بدم، چون ممکنه عزیزان دیگه تازه به جمع ما اضافه شده باشن و از طریق ریکامندیشن یوتیوب ما رو ببینن. به همین دلیل من مختصر یه توضیح از داستان میدم و بعد میپردازیم به مفاهیمش. داستان از اونجا شروع شد که مولانا گفت بود بقالی و ویرا توتی. یه بقالی بود و در دکانش یک توتی سبز رنگ خوشگل خوش نوایی داشت که هم ناطق بود، هم خوش سخن بود، خوب صحبت میکرد و هم زمانی که بقال نبود نگهبان دکان بود. علی ای حال چون با مشتری ها صحبت میکرد و خوشو بش میکرد، مایه رونق دکان این بقال بود و خب بقال مسلما راضی بود از اینکه او رو داره. میگذره روزی بقال میره به خونه برای استراحت و وقتی که برمیگرده میبینه این توتی جسته بلند شده از این ور دکان بره اون ور دکان و پاش خورده به شیشه روغن گل و این روغن گل رو ریخته داخل دکان. دکان چرب شده، لباس بقال چرب شده، خشمگین میشه و ضربه‌ای به سر این توتی وارد میکنه و توتی بر اثر این ضربه کل میشه. کل به معنای کچل هست، اما اصل ماجرا کچل شدن نیست. توتی هم کچل میشه و هم نطقش رو از دست میده که زاویه مهم این داستان همین از دست رفتن نطق هست. پس از این بقال ناراحت میشه از این اتفاق، میبینه که این توتی که مایه رونق دکانش بود دیگه نمیتونه صحبت بکنه و زشت هم شده، بال و پرش ریخته و کچل شده. شروع میکنه به نذر و نیاز کردن. هر درویشی رو که میبینه از اون میخواد دعایی بکنه برای اینکه این توتی نطقش رو به دست بیاره و نمیشه. تا روزی که یک قلندری، یک درویشی که او هم سرش رو تراشیده بود از کنار این دکان رد میشه و بلافاصله پس از اینکه توتی چشمش به اون میفته نطقش باز میشه و شروع به سخن گفتن میکنه و صدا میکنه اون قلندر رو و میگه از شیکل با کلان آمیختی، تو مگر از شیشه روغن ریختی. و قیاس میکنه خودش رو با او و میگه تو چرا کچل شدی؟ مگه تو هم پات خورده به شیشه روغن گل و ریخته که کچل شدی؟ و این قیاس انقدر عجیب و غریب و مسخره بود که در ادامه میگه از قیاسش خنده آمد خلق را، کوچ و خود پنداشت صاحب دلق را. تمام اتفاقاتی رو که عرض کردم در چند بیت ابتدایی میفته و پس از این که نطق این توتی باز میشه و این قیاس مسخره رو میکنه و همه میخندن بهش و ضمناً بقال از این که نطق توتی باز شده خوشحال میشه، مولانا به کلی هم توتی و هم بقال رو کنار میذاره، چون دیگه میخواد بپردازه به مفاهیمی که قرار بود به ما بگه و اصل و اساس این مفهوم در ابتدا نکوهش قیاس ظاهری هست. در نکوهش این که شما از دید سطحی بخواید چیزی رو قیاس بکنید باهاتون حرف میزنه و پشت هم این نوع قضاوت و این نوع قیاس رو نقد میکنه. مثالهای متعدد میاره که بارها عرض کردم. میگه شما زنبور رو میبینید، نمیتونید، همه زنبورها یه شکلن ولی دو گونه هستن، نمیتونید تشخیص بدید اونیه که عسل تولید میکنه یا اونیه که نیش میزنه. دو آهو رو میبینید اما 2 مدل هست، نمیدونید این آهو نتیجه در حقیقت خورد و خوراکش تبدیل به سرگین یا مدفوع میشه یا نه مثل آهوی ختن تبدیل به مشک ناب میشه. و بعد یه ذره عمیق‌تر میشه، میرسه به آب. میگه اگر شما این شکلی بخواید از ظاهر قیاس بکنید کلاتون پس معرکه است. شما از ظاهر نمیتونید آب شور و شیرین رو تشخیص بدید، هر دوش یه شکلن.
مجددا عمیق میشه. یعنی از اینجا به بعد متر به متر شما رو فرو میبره در عمق داستان و حقیقت. پس از این میگه همه اینا رو گفتم، حالا حرف ظرف آمد در اون معنی چو آب. میگه این کلمات مثل ظرفی میمونن که معنی همچون آب داخل این ظرفه و شما اگر قرار باشه این گونه ظاهری قیاس بکنید نمیتونید اصل معنی حرف رو درک بکنید و راهکارهایی پیش روی شما میذاره که همون طریقت هست که شما رو سوق بده به این که یواش یواش سعی بکنید به عمق توجه بکنید به جای سطح، که به اشتباه نیافتید، دچار خسران نشید. همین مبحث رو هم تا یک جایی به شما توضیح میده و پس از اون میگه تا همین جایی هم که گفتم بر حسب ضرورت گفتم، چون قبلا هم عرض کرده بودم خدمتون در پایین ترین لول شریعت رو میدونه، پس از اون طریقت رو میدونه، پس از اون حقیقت رو میدونه و پس از اون حیرت، و اتفاقا میرسه به همین جا. میگه شما این مسیر طریقت رو باید طی بکنید که علم به این پیدا بکنید، یواش یواش بتونید عمیق بشید داخل معانی و هر حرفی رو و هر حادثه ای رو علتش رو ظاهری بررسی نکنید. پس از این شما یواش یواش سوق پیدا میکنید به سمت حقیقت، اما تا همینجا هم که گفتم کافیه. چرا؟ چون حس دنیا نردبان این جهان، حس دینی نردبان آسمان. حالا این حس دینی چیه؟ پس از این میگه همین رو هم که درک میکنید ممکنه این عالم الوهیت گه چنین بنماید و گه ضد این. حالا ممکنه تمام این حقیقتی رو هم که دیدید در هم بریزه و مرزهای این رو هم در بنورده و شما رو وادار به حیرت زدگی بکنه، جز که حیرانی نباشد کار دین. که میرسیم به توضیح این که حیرانی چی هست و حیرت مرحله انتهای سیر و سلوک هست و در انتها به شما تذکر میده چقدر قرار دچار خسران و ضرر بشید اگر نتونید تمیز بدید آب شور رو از آب شیرین، اگر نتونید تمیز بدید مؤمن رو از منافق، یعنی به این عمق نرسید و در سطح بمونید و قیاستون همین گونه ظاهری بمونه. و بعد به شما هشدار میده که از این عدم فهم شما و از این سطحی نگری و قشری نگری شما خیلی ها قرار سوء استفاده بکنن، چون بسی ابلیس آدم روی هست، پس به هر دستی نشاید داد دست. باید حواستون باشه ممکنه کسی بیاد و ادعای اولیاء الله بودن بکنه و شما واقعا نمیتونید کسی که ادعای این رو داره از کسی که واقعا این گونه هست رو تشخیص بدید و ممکنه به دام بیفتید و بازیچه بشید. حتی زر قلب و زر نیکو در عیار، بی محک هرگز ندانی ز اعتبار. اصل ماجرا همینجاست، اینکه بدون محک، بدون علم به یک موضوع، بدون اینکه عمیقاً درکش بکنیم، دست به قیاس، مقایسه و قضاوت نزنیم، به خاطر اینکه قرار دچار خسران و ضرر بشیم. بگذریم بریم سراغ تک به تک شخصیت‌های این داستان که بدونیم کدوم محوری بودن کدوم نه و هر کدوم نماد چی هستن. دو شخصیت محوری در داستان داریم که در ابتدا باشون سر و کار داریم. شخصیت اول بقال هست که من نماد منفعت طلبی و دنیا طلبی میدونمش، از این جهت که خب او توتی رو داره در مغازه که مایه رونق این دکان هست و پس از اینکه خطایی میکنه و یک شیشه روغن گلی رو میریزه و ضرری به این در حقیقت بقال منفعت طلب میزنه، اساساً او عصبانی میشه، با ضربه به سر این توتی میزنه و خب این توتی کچل میشه، نطخش رو هم از دست میده و عملاً مایه بازار این دکان رو دچار خطر میکنه. و خب او اونجا بود، هر کدوم از مشتری ها می اومدن باشون گرم میگرفت و خب قاعدتاً به نفع بقال بود و پس از این ناراحت میشه و دنبال دلیل نمیگرده که چرا اینجوری شد، فقط دنبال منفعت خودش هست و دست به دامن همه میشه که خب یه اتفاقی بیفته، این توتی دوباره نطخش باز بشه و پس از این که این توتی نطخش هم باز میشه و اون قیاس مسخره رو میکنه که به قلندر میگه تو چرا کچل شدی، مگه تو هم روغن گل رو ریختی، کلا شخصیت بقال و توتی حذف میشه و خب عرض کردم بقال خوشحال میشه از اینکه بالاخره نطخ این توتی باز شد، بالاخره دعاش جواب داد و او به فکر چیز دیگری است که اون منفعته. با بقال دیگه کاری نداریم، شخصیت محوری تا اینجا هست و از اینجا به بعد داستان حذف میشه. شخصیت دوم شخصیت توتی است که من عرض کردم توتی در ادبیات ما و در فرهنگ ما نماد تکرار بدون فکره. او هر چیزی که بگید رو تکرار میکنه بدون اینکه بدون چی داره میگه.
بنابراین نماد مقلدانی است که به خیال خودشون در راه طریقت هستند، در راه سلوک هستن، بدون اینکه بفهمن فقط سخنان اولیاء الله رو و اونایی که تقرب دارن به درگاه خداوند رو تکرار میکنند و جای دیگه ای هم از بوزینه استفاده میکنه برای تأکید مؤکد به این که بعضی ها واقعا نمیدونن دارن چی کار میکنن، صرفا تقلید میکنن. بوزینه هم رفتار انسان رو تقلید میکنه و میگه این آفت، این در انتها دچار ضرر خواهد کرد کسی رو که این گونه مقلد هست و تقلید میکنه، که حالا بعداً به فقه هم خواهم پرداخت که اصلا مولانا به این که شما باید مرجعی داشته باشی که از اون تقلید بکنی اصلا اعتقادی نداره. حالا مفصل بهش خواهم پرداخت. و در بخش بعدی یک محور جذاب دیگه هم داستان داره. اگر دقت کرده باشید داستان بر اساس از دست رفتن نطق طوطی سروده شده بود، اما مولانا اشاره میکنه به ریختن موی طوطی. موهای طوطی و این پر و بالش که ریخت بر اثر این ضربه نماد ارزش‌های بی ارزش دنیوی است، چون در ازای نطق این طوطی و زیبایی این طوطی داشت ارزش و رونقی برای بازار بقال تولید میشد. بنابراین وقتی اینها ریخت، بقال به عجز و ناله افتاد، به آه و ناله افتاد و شروع کرد به دعا کردن برای اینکه این نطقش به دست بیاد، این پراش دوباره در بیاد که من بتونم رونقی توی بازارم داشته باشم. برگردیم به همون موضوع سطحی نگر بودن طوطی. علت اشارهش این بود که طوطی هر گردی رو گردو دیده. بلافاصله پس از اینکه قلندر رو دیده او هم مو نداره، فرض رو بر این گذاشته که قلندر هم شیشه روغن گلی رو ریخته که کچل شده، یعنی همون اتفاقی که برای خودش افتاد و بر اثر یک ضربه بر سرش به این حال روز افتاد، در صورتی که اون قلندر خودش خودخواسته موهای سر و صورتش رو تراشیده بود برای اینکه اهل دنیا و اهل امیال دنیوی او رو ببینن، از او فاصله بگیرن و او بتونه خلوت بگزینه و در خلوت شروع بکنه به در حقیقت تزکیه نفس و ریاضت، که مفصلا توضیح داده بود. شما اگر میخواید داخل یک جویی آب زلال جاری بکنید که بتونید ازش بنوشید، ابتدا باید راه این جو رو ببندید، آب داخل این جو نیاد، یعنی اشاره میکنه به همون ریاضت کشیدن. پس از اون این جوی رو از لجن پاک بکنید ابتدا و بعد راه آب رو باز بکنید که این آب بیاد داخل این جوی که آب زلال باشه. در غیر این صورت با اون لجن خلط میشه، مخلوط میشه. علت تأکید مولانا به این که نباید از روی قشر و سطح ماجرا شروع به قیاس بکنید و قضاوت بکنید اینه که مولانا معتقد عقل بشر عقل محدودی است. عقلی است که فقط میتونه برای پدیده‌های ارائه دلیل بکنه و ارائه راهکار بکنه که قبلا تجربهش کرده، قبلا آزمایشش کرده و به همین دلیل این جمله رو پیش میکشه که جز که حیرانی نباشد کار دین. ممکنه شما در عرصه دریای الوهیت، در عالم الهی و در دریای معرفت با مواضعی مواجه بشید، با اتفاقاتی روبرو بشید که تا حالا باهاش روبرو نشدید. بنابراین علم شما محدوده، علم شما همونجا در مرز میسته، نمیتونه از اون مرز رد شه و بفهمدش. در همین دلیل هم میگه که جز که حیرانی نباشد کار دین. و حالا راجع به دین صحبت خواهم کرد. دین منظورش این ایدئولوژی های مختلف نیست، میرسم بهش. مثالی بزنم از همین سطحی نگری. یه روزی میان پیش مولا نصرالدین برای اینکه یک اختلافی رو حل بکنه. شاکی شکایت میکنه بهش که فلانی با من این کارو کرده، اون کارو کرده، اون کارو کرده، اون کارو کرده و مولا نصرالدین میگه درست، حق با شماست. متهم رو فرا میخونن، متهمم میاد دفاعیاتش رو میکنه و میگه به اونم میگه بله خب حق با شماست. عده‌ای که اونجا هستن دارن مشاهده میکنن، اینو میگن مولا چی کار میکنی که هر کی این میگه حق با شماست، اون میگه حق با شماست. مولا نگاهی بهشون میکنه میگه شما هم راست میگید، حق با شماست. اینه که از روی ظاهر داری قضاوت میکنی، شما اطلاعی از عمق این ماجرا نداری. و بنابراین شما برای اینکه بتونید این در رو باز بکنید و این پرده ها رو کنار بزنید باید شک بکنید. باید شک بکنید و برید به دنبال یقین و بترسید از اونهایی که شک نکرده به یقین رسیدن. اونایی که شک نکرده به یقین رسیدن کلاشون پس معرکه است، چون دقیقاً نماد اصیل و اساسی همون طوطی هستن. تازه همین شک هم خوراک عقله، همون عقل ناقص.
همین شک هم که باعث میشه شما شک بکنید که برید دنبال یقین، باعث میشه تازه برید در وادی عقل و عقلانی فکر بکنید و بفهمید ناقصه. حالا تازه باید برید سراغ تزکیه نفس، همون چیزی که عرض کردم جزء مراحل ابتدایی سیر و سلوک است. در داستان پادشاه و کنیزک بهش اشاره کردم که شما در ابتدا باید مشکلات نفستون رو بشناسید، نفستون رو از امیال نفسانی و امیال دنیوی خالی بکنید و بعد پا در مسیر طریقت بذارید. به همین دلیل هم هست که عرض کردم در ابتدا شریعت هست، پس از اون طریقت هست و پس از اون حقیقت. یعنی طریقت هنوز هم در مراحل ابتدایی سیر و سلوک هست. یک مثالی هم عرض بکنم براتون. ببینید اینکه کسی ریاضت میکشه، عرض کرده بودم قبلا هم، برخی ممکنه مسخره بکنن. اولا که ما جمع ازداد هستیم، ممکنه عقاید همدیگر رو قبول نداشته باشیم. در جامعه ممکنه همه عقاید هم رو قبول نداشته باشن. همون گونه که من باید بشینم این پشت خیام تفسیر بکنم و همزمان مولانا تفسیر بکنم، همزمان به حافظ بپردازم و همزمان به فردوسی. به هر حال دیدگاه من به یکی از این عزیزان ممکنه نزدیک باشه، نه به همش. اما باید بی‌طرفی رو رعایت بکنم برای تفسیر همشون و این انتظار هست که وقتی در جامعه در جمع ازداد زندگی میکنیم که نظرهای متفاوتی هست، به همه نظرها احترام بذاریم و حداقل اگر بهش عقیده هم نداریم دلایلش رو درک بکنیم. این که کسی ریاضت میکشه، از دیدگاه کسی که ریاضت کش هست کار بیخود نمیکنه. من یک مثال رو عرض میکنم خدمتتون. مثلا این میمونه که شما در یک جلسه‌ای بنشینید و خب همه بهتون بگن سکوت کنید، یعنی بیان و بگن همه سکوت بکنید و خب همه سکوت میکنیم و پس از اون چی؟ این سکوت برای چی هست؟ سکوت بکنیم برای اینکه سکوت بکنیم، یا نه قرار سکوت بکنیم برای اینکه کسی بلند شه پشت تریبون قرار بگیره و شروع به صحبت کردن بکنه و ما از اون استفاده بکنیم و بفهمیم چی شده. قضیه ریاضت هم همین هست. این خلوت گزیدن صرفاً برای خلوت گزیدن نیست، برای اینه که یواش یواش از این عالم پر از حادثه بیرونی خلاص بشینیم خلوت بگزینیم و بعد پس از اون کسی که البته این کار رو انجام میده و ریاضت میکشه، من از قالب زبان او دارم صحبت میکنم، و پس از اون شروع بکنیم حالا در این خلوت گزیدن به شناخت خدا راهی پیدا بکنیم، دریچه‌ای پیدا بکنیم که این دریچه رو باز بکنیم و نور رو بتابونیم. به همین دلیل هم عرض کردم، مجددا تاکید میکنم که شریعت در این پایینا هست. شریعت یا همون فقه که عرض کردم خدمتون کارش همینه که اگر کسی در حقیقت در گذشته که الان جاش رو قانون گرفته، حالا در جوامع مدرن که قوانین مدرن، در جوامع سنتی هم که هم قوانین شرعی هست هنوز، که خب متاسفانه راهکار مناسبی برای زندگی مدرن نیست، حالا به اینها نمیپردازیم. اما قاعده فقه همین بود، این که شما در زندگی دنیوی به مشکلی برخورد بکنی باید بری پیش فقیه، حالا یه حکمی ازش بگیری که این مسئله حل شه. عملاً خیالت رو از زندگی دنیوی راحت میکنه، باعث میشه که بتونی این حوادث رو کنار بزنی. حالا اگر میخوای بیفتی در مسیر طریقت، حالا یواش یواش بری سراغ تزکیه نفس و کشیدن ریاضت. حالا پس از این که شروع به ریاضت کشی کردید و یواش یواش در خلوت دریچه‌ای از نور رو به این ظلمات باز کردید، یواش یواش به مرحله بعد یعنی حقیقت دسترسی پیدا میکنید. مرحله‌ای که دیگه در اون میتونید آب شور رو از آب شیرین تمیز بدید. یواش یواش متوجه میشید که چه خبره. حالا در جمع ازداد میتونید مؤمن رو از منافق تشخیص بدید، کسانی که خودشون رو شکل هم در جامعه به شما نشون میدن و اگر شما علمش رو نداشته باشی و اگر چشم دلت و بصیرتت روشن نباشه نمیتونی اینا رو از هم دیگه تشخیص بدی. و همین دلیل در این عالمه که بهش میرسید و میرسید به مرحله بعدی، مرحله انتهایی که مرحله حیرت هست، چیزی که دیگه توضیحش نمیده اما میگه گه چنین بنماید و گه ضد این. داشت میگفت اگر شما برسید به این علم، به حقیقت برسید، میتونید آب شور و شیرین رو از هم جدا بکنید، ولی گهگداری همین رو هم در حیرت میمونید، چون با تمام این علم میرسید به نقطه‌ای که باز هم براتون قابل درک نیست و این میشه خود حیرت. گه چنین بنماید و گه ضد این، جز که حیرانی نباشد کار دین. و منظورش از این حیرت و این دین ایدئولوژیک و چارچوب داره نیستا.
این دین اسلام و مسیحیت و اینا که مذاهب مختلف به شما ارائه میکنن این نیست. سخن مولانا جهان شمول هست. به همین دلیل هم مرزها رو در نوردیده و همه عاشق او شدن، مخصوصا در غرب اتفاقا. خب اونا که مسلمان نیستن و مولانا از اسلام بر اومده. مقوله او این دین ایدئولوژیک نیست، به خاطر اینکه این ایدئولوژی کارش خودی و غیر خودی کردنه، مؤمن و کافر کردن. اصلا درگیر این مسائل نشید. منظور مولانا از دیانت خود همین حیرته، ولی نه حیرتی که از سر شک و عملا زیرکی و زرنگی باشه ها، مچگیری نه. جایی میگه زیرکی بفروش و حیرانی بخر. بذارید من براتون توضیح بدم. مثالهای خیلی جذابی داره در داستانهای مختلف در مثنوی. بخوام مثال سطحی بزنم، مثال اون داستان گوشت و گربه رو باید مثال بزنم براتون. قبلا یه مثال از حیرانی زدم، از حیرت براتون. شاهزاده‌ای که عاشق غلام میشه و با هم آمیزش میکنن. بگذاریم از اینها. مثال سطحی که در یکی از داستانها زده اینه که آقایی کیلو گوشتی میخره و میبره خونه و میره بیرون سر کار، شب بر میگرده خونه و این 1 کیلو گوشت رو خانومش کباب کرده و خورده. برمیگرده و میگه خانم شام چی داریم؟ و میگه هیچی. بعد میگه چرا؟ من صبح گوشت خریده بودم آورده بودم. میگه نه، گوشت رو گربه خورد. میگه برو ترازو رو ورده بیار. ترازو رو میاره و 1 کیلو گوشت خریده بود دیگه. میگه گربه رو میذاره رو ترازو، من میبینم گربه هم که 1 کیلوه که. بعد یه نگاهی به همسرش میکنه، میگه اگه این گربه است، این 1 کیلو گربه است، پس گوشته کو. اگه این 1 کیلو گوشته است، پس گربه کو. ببینید مقوله اینه که حیرت زده است از این ماجرا، یعنی میفهمه و نمیفهمه. مثل عالم خواب میمونه، خوابی که خیلی به حقیقت نزدیکه و شما حقیقتا در حین خواب دیدن نمیتونید تشخیص بدید که این خواب واقعیت یا نه تا زمانی که از خواب پریده باشید. مثال عمیق بخوام بزنم از دفتر سوم که حتما برسیم بهش، اصلا یکی از معجزات دفتر سوم مثنوی هست، داستان دقوقی هست. داستان رو از زبان شخصی به نام دقوقی مطرح میکنه که در هیچ جای تاریخ هم از او اسمی برده نشده و خیلی ها شک دارن که این دقوقی خود مولانا بوده باشه که حالا اسم دقوقی رو انتخاب کرده برای در حقیقت سرایش این بخش از مثنوی. میگه این دقوقی حیران در پی خدا بوده و در بیابانی یهو بر میخوره به 7 درخت تو بیابون و خب حیرت زده میشه که این درخت وسط این بیابون چی کار میکنه. به طرفت العین این درخت 7 درخت تبدیل میشن به 7 برکه و پس از اون تبدیل میشن به 7 آدم و اصلا او حیرت در حیرت، همجوری حیرته که زایده میشه براش، اصلا نمیفهمه که چی داره میشه. و این 7 نفر میایستن به نماز خوندن. دقوقی هم به همراه اونها میایسته به نماز خوندن و همینجور که داشته نماز میخونده بانگ یک سری کشتی نشینی رو میشنوه که داشتن غرق میشدن، داشتن فریاد میزدن که خدا کمکی بهشون برسونه، یکی کمکشون بکنه. و دقوقی که این بانگ رو میشنوه دلش به لرزی در میاد و در همون حال در حین نماز خوندن یک دعایی میکنه برای اینها و خب خدا هم اونها رو نجات میده و اونها غرق نمیشن. بلافاصله پس از اینکه نماز تموم میشه اون 7 نفر دیگه برمیگردن میگن کی بود که برای اینا دعا کرد که خدا نجاتشون بده و بعد به هم دیگه نگاه میکنن و متوجه میشن که خب نه اونا نبودن و میفهمن که دقوقی بوده و درجا هر 7 نفر غیب میشن. و پس از اون مولانا این ابیات رو میگه که اولیای خدا حتی بعضی جاها روا نمیدونن که دعا بکنن، اینقدر تسلیم تقدیر هستن. یعنی من فکر نمی کنم زیباتر از این کسی میتونست حیرت زده بودن و حیرانی رو برای شما ترسیم بکنه. میفهمید، احساس میکنید میفهمید و در عین حال نمیفهمید. یه لحظه خودتون رو بذارید جای دقوقی. بعد اینکه این ماجرا رخ میده و اینها یهو ناپدید میشن، یه لحظه به خودش میاد و متوجه میشه که من باید تسلیم تقدیر الهی می بودم. من نباید، اگر خدا تقدیر اونها را آنگونه رقم زده بود که غرق بشن، من نباید دعا میکردم و دخالتی در این تقدیر میکردم. عرفا بعضیاشون میگن، خود مولانا هم جای صحبت میکنه که من اولیاء اللهی دیدم که هر جای لب به دعا باز نمیکنن. بگذاریم، حالا ورود نمیکنم به اینها. یعنی میفهمه دقوقی چی شد،
متوجه میشه هدف این ماجرا چی بود، ولی یه لحظه به خودش میاد میگه من وسط بیابونم، از 7 درخت به این 7 آدم رسیدم، بعد این اتفاق افتاد و الان همه منو رفتن طرد کردن و غیب شدن و حیرت زده میشه. یعنی میفهمه ولی نمیفهمه و این معنای حیرت از سر یقین هست. یقین داره، میفهمه چی شد ولی نمیفهمه. این حیرت بر اساس یقین به ناچیز بودن در برابر وجود مطلق خداوند. و من اگر بخوام عرفان رو فقط در یک جمله ترسیم بکنم باید بگم عرفان فن حیرت هست. حیرت از سر یقین، نه از سر شک عقلی. شک عقلی همون تردید هست که در انتها ختم میشه به فلسفه. فلسفه جواب مشکوکات رو میده، اما این حیرت از سر یقین و از سر این یقین به این موضوع که ناچیز هستیم در برابر دریای لایتناهی خداوند. و در انتها هم میپردازه به مضرات و خسرانی که یک سالک در مسیر طریقت وقتی قرار میگیره دوچارش میشه و براش حادث میشه اگر نتونه از سطح رد بشه و به عمق برسه، چون فقط به همین دریای شور و شیرین ختم نمیشه. یواش یواش افرادی رو میبینه و میرسه به اون نقطه که میگه چون بسی ابلیس آدم روی هست پس به هر دستی نشاید داد دست. ممکنه کسانی بیان در مسیر شما قرار بگیرن و روبروی شما ادعای اولیاء الله بودن بکنن، ادعای تقرب به درگاه خداوند بکنن و شبیه منافقانی باشن که با مؤمنان در صف نماز ایستادن طبق تفسیر خود مولانا، طبق مثالهای خود مولانا. و اگر شما اسیر اینها بشید دستی رو میبوسید که احتمالاً در آینده تو سر شما خواهد زد و شما هم شبیه همون توتی، چون توتیوار عمل کردید و مقلدی بودید که ندونستید و نفهمیدید باید از کی تبعیت بکنید و مرشد درستی نگزیدید، در انتها مثل همون توتی کل خواهید شد. این بود واکاوی این داستان، اپیزود پایانی این داستان. امیدوارم لذت برده باشید. اگر از دنبال کنندگان ما هستید که هیچ، اگر از دنبال کنندگان ما نیستید، برای اینکه بقیه مثنوی معنوی و اپیزودهای بعدیش رو از دست ندید لطفاً همین الان کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو بزنید. شبکه‌های اجتماعی دیگه ما که همیشه لیستش رو بچه‌ها براتون این گوشه قرار میدن رو حتما فالو بکنید، به ما کمک میکنه. و اگر قصد همیاری با مجموعه پرژن پوئتری دارید خوشحالم میکنید اگر داخل ایران هستید از لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید از لینک پیپل استفاده بفرمایید، همیاریتون رو به ما برسونید. بسیار به ما کمک میکنید در تسریع امورمون. توی پست بعدی هم ببینمتون. به سلامت.